هنگام مرگ خود عایشه بسیار زیاد بله اعتراف به گناه میکرد، بسیار زیاد اعتراف به خطاکار بودن، اعتراف به جهنمی بودن، اعتراف به اهل آتش جهنم بودن میکرد. طبقات کبرای ابن سعد مجلد 8 جزء ثامن طبع دار صادر در بیروت در سال 1418 صفحه 74. عایشه میگفت، روایت میکنه از اسامه ابن زید از عایشه که هنگام مردن میگفت یا لیتنی لم اخلق یا لیتنی كنت شجرة اصبح و اقضی ما علی، ای کاش من را خدا نیافریده بود، ای کاش من یک درختی بودم که درختها تسبیح میگویند، ادا میکردم آن دینی که برگردن مو. کسی که جنتی باشه پیغمبر و او وعده جنت داده باشه این چنین هنگام مردن نمیگوید که ای کاش خدا مرا نیافریده بود، ای کاش من کلوخ بودم. بعد این کسیه که جهنمیه که در برابر خود آتش جهنم را میبینه.